This is IRTV, the Iranian television program. بینندگان گرامی با سلام. توجه شما را به مجموعه مهمترین رویدادهای هفته گذشته ایران و سپس به مصاحبه علی لیمونادی با دکتر احسان نراقی در ارتباط با تلاش 100 ساله ملت ایران جلب می‌کنیم. با ما باشید. تلویزیون ایرانیان گزارش می‌دهد Human Rights Watch خواستار قطع کمک‌های بین‌المللی به ایران برای مبارزه با مواد مخدر شد. نشست سران کشورهای غیر متعهد با حضور دبیرکل سازمان ملل متحد در تهران برگزار شد. سخنان شدید اللحن خامنه‌ای علیه اسرائیل با واکنش شدید اتحادیه اروپا روبرو گردید. گفتگوهای هسته‌ای ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در وین با شکست روبرو شد. بعد از دو هفته که از وقوع زلزله در آذربایجان شرقی می‌گذرد، احمدی نژاد به بازدید زلزله زدگان رفت. نرخ تورم بهای مواد خوراکی در ایران طی 12 ماه اخیر 35% و مسکن و آب و برق 48% بالا رفت. مجموعه مهمترین خبرهای یک هفته اخیر ایران همراه با تصاویر اختصاصی و تفسیر سیاسی دکتر علیرضا نوری‌زاده از سرویس خبری تلویزیون ایرانیان. چیزی که در جمهوری اسلامی امروز ما نمی‌بینیم احترام به دیگری، پاسدار و تربیتی که اونم مثل سگ هار که بدون اشخاص بیفته، در صورتی که من گنم هست که اول انقلاب پاسدارا در زندان اوین بودیم چقدر انسان بودن، اونا مسلمونه بودن، روح اسلام فهمیده بودن، اما مسلمونه امروزی همش آدم های انتقامجوی خشنی هستن. بنابراین اسلام هم ضایع کردیم به خاطر که روح معنویت در ما نبوده، دنبال معنویت نبودیم. آقای نراقی فکر نمی کنید که خلقیات ما ایرانی هم مؤثر نبوده در این کار؟ چیه؟ خلقیات ما ایرانی ها هم بی تأثیر نبوده در این نه بله اونم بوده، ولی متفکرین ما دنبال راه حل نبودن و قشتی عمل کردن. نتیجه این شده که آخوند بدبخت بیچاره جاهل شده معلم جامعه، نمیدونی چی بگی به مردم، هرچند بگی منافی حرف میزنه، نه در یه مسیر سالم درستی قرار ندادن مردم. به تماشای اخبار تلویزیون ایرانیان IRTV نشستید. خانم آقایان با سلام، توجه شما را به مجموعه مهمترین رویدادهای یک هفته اخیر ایران جلب می‌کنم. هفته گذشته Human Rights Watch یا سازمان نظارت بر حقوق بشر خواستار قطع کمک‌های بین‌المللی به ایران برای مبارزه با مواد مخدر شد. علتی که این سازمان برای قطع کمک‌ها ارائه کرده، روند دادرسی نادرست جمهوری اسلامی در برخورد با قاچاقچیان مواد مخدر است. یکی از سخنگویان Human Rights Watch گفت که کمک کشورها به ایران باعث شده تا برگزاری دادگاه‌های غیر عادلانه برای افرادی که ادعا می‌شود قاچاقچی هستند آسان‌تر شود و دادگاه‌های انقلاب با قوانین بی‌رحمانه خود برای آنان حکم اعدام صادر کنند. به گفته این سازمان، قاچاقچیان به ویژه پناهندگان و مهاجران غیرقانونی افغان در ایران بیش از دیگران از حق دادرسی عادلانه محرومند و در معرض اعدام قرار می‌گیرند. شیرین عبادی هفته گذشته از سازمان ملل متحد خواست که به تبعیض‌های تازه‌ای که علیه زنان ایرانی روا داشته می‌شود توجه نشان دهد. عبادی که چند سال پیش به دریافت جایزه صلح نوبل نائل گردید، در نامه خود به این سازمان از متوقف شدن پذیرش دختران در 77 رشته تحصیلی دانشگاهی به ویژه در رشته‌های مهندسی و فنی اشاره کرد. در این نامه آمده است که با اعمال این تبعیضات درصد دختران دانشجو از 65% فعلی به 50% کاهش خواهد یافت. عبادی همچنین لغو برنامه تنظیم خانواده و کنترل موالید را اقدامی از سوی جمهوری اسلامی در جهت خانه نشین کردن زنان ایرانی خواند. دبیرکل سازمان ملل متحد برای شرکت در نشست غیر متعهدها به تهران رفت. بان کی مون در حالی
تصمیم به انجام چنین سفری گرفت که مقامات آمریکایی و اسرائیلی از او خواسته بودند به ایران نرود. اشاره می‌کنیم که 16مین نشست سران جنبش غیر متحد از امروز به مدت 5 روز در تهران گشایش یافت. سخنگوی سازمان ملل چند روز پیش گفته بود که دبیرکل در جریان سفر خیش با مقامات حکومت ایران ملاقات خواهد کرد و پیرامون برنامه هسته‌ای، تروریسم، حقوق بشر و همچنین جنگ داخلی در سوریه با آنان گفتگو خواهد نمود. در نشست تهران سران بیش از 50 کشور غیر متحد در حد رئیس جمهور، نخست وزیر یا پادشاه شرکت دارند. سخنگوی شورای هماهنگی راه سبز امید از دبیر کل سازمان ملل متحد خواست که در سفر خود به ایران با میرحسین موسوی، مهدی کروبی و زهرا رهنورد و نیز با خانواده های زندانیان سیاسی دیدار کند. اردشیر امیر ارجمند که رایزن ارشد موسوی است در نامه خود به بان کیمون که چند روز پیش به دفتر او داده شد نوشت: مردم آزادی خواه ایران از شما توقع دارند در چهارچوب وظایف خود با این افراد و با نمایندگان سازمان‌های سیاسی و مدنی که به طور غیر قانونی ممنوع الفعالیت شدند ملاقات نمایید. به گزارش وبسایت کلمه، امیر ارجمند همچنین از بان کی‌مون خواسته است حکومت اسلامی را برای آزاد ساختن زندانیان سیاسی زیر فشار بگذارد. و ما نگاهی داریم کوتاه به جنبش غیر متحد و تاریخچه آن. جنبش غیر متحد ها سازمانی است از کشورهایی که خود را وابسته به بلوک هیچ یک از قدرت‌های عمده جهان نمی‌دانند. این جنبش در سال 1961 در شهر بلگراد که پایتخت یوگسلاوی سابق بود شکل گرفت. رهبرانی که در آن زمان به پدید آوردن چنین جنبشی کمک کردند عبارت بودند از مارشال تیتو رئیس جمهور یوگسلاوی، جواهر لال نهرو اولین نخست وزیر هند، جمال عبدالناصر دومین رئیس جمهور مصر، قوام نکرومه اولین رئیس جمهور غنا و سوکارنو نخستین رئیس جمهور اندونزی. در حال حاضر این جنبش دارای 120 کشور عضو و 21 کشور ناظر است. اکنون 16مین نشست سران کشورهای عضو در تهران برگزار شده است. وزیر خارجه ایران هفته پیش گفت: ما تهدیدات نظامی اسرائیل را جدی میگیریم. علی اکبر صالحی در فاصله چند روز مانده به گرد آمدن سران جنبش غیر متحد در تهران سخن میگفت اظهار داشت: ما این تهدیدات را جدی تلقی میکنیم و برای مقابله با آنها آمادگی لازم را داریم. صالحی این سخن را در واکنش به تهدیدهای فزاینده برخی مقامات اسرائیلی برای حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران از خود نشان داد. همزمان با بالا گرفتن تهدیدهای لفظی حکومت اسرائیل، شماری از نویسندگان و فیلمسازان اسرائیلی در نامه‌ای دست جمعی از دادستان کلان کشور خواستند جلوی بنیامین نتانیاهو برای تحقق چنین تهدیدهایی را بگیرد. هفته گذشته سخنان تند آیت الله خامنه‌ای علیه اسرائیل واکنش شدید اتحادیه اروپا را برانگیخت. رهبر حکومت در روز عید فطر از اسرائیل به عنوان زائده جعلی و دروغین نام برد که از صحنه جغرافیا محو خواهد گردید. چند روز قبل از اون نیز محمود احمدی نژاد وجود اسرائیل را توهین به بشریت دانسته بود. در واکنش به این سخنان کاترین اشتون رئیس سیاست خارجی اتحادیه اروپا گفت: حرف‌های از این دست تحریک‌آمیز و نفرت برانگیز است. اشتون از حکومتمداران جمهوری اسلامی خواست که در جهت تنش زدایی در منطقه حرکت کنند، نه آنکه آتش بیار معرکه باشند. تازه ترین دور از گفتگوهای هسته‌ای ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نیز به ناکامی منجر شد. این گفتگوها جمعه پریروز در مقر آژانس که شهر وین است انجام گرفت. هرچند که سرپرست تیم گفتگوگر آژانس به خبرنگاران گفت که اختلافات اساسی همچنان به قوت خود باقی است، اما علی اصغر سلطانیه نماینده ایران در آژانس و سرپرست تیم گفتگوگر ایرانی اظهار داشت که پیشرفت‌هایی به دست آمده است. با این حال او نیز تایید کرد که اختلافات دو طرف به جای خود باقی است. دور پیشین گفتگوهای هسته ایران و آژانس در 8 ماه جون در همین شهر برگزار شده بود.
و اما همزمان با برگزاری گفتگوهای هسته‌ای ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، چند تن از دیپلمات‌های حاضر در وین اعلام کردند که ایران بر تعداد دستگاه‌های گریز از مرکز یا سنتریفیوژهای خود در تأسیسات فوردو افزوده است. این سنتریفیوژها در تأسیسات زیرزمینی در نزدیکی قم نصب شدند. یکی از دیپلمات‌ها تعداد سنتریفیوژ های اضافه شده را صدها دستگاه برآورد کرد. آلان گفتند که هنوز کار غنی‌سازی اورانیوم در این سنتریفیوژ ها آغاز نگردیده است. به گزارشی در ارتباط با زلزله اخیر شمال غربی ایران توجه فرمایید. بعد از دو هفته که از وقوع زلزله در آذربایجان شرقی می‌گذرد، سرانجام محمود احمدی نژاد جمعه پریروز برای بازدید از مناطق زلزله زده به آن استان رفت. رئیس جمهور اسلامی در این سفر که از آن به عنوان سرزده یاد شده، از چند روستا در حومه شهرستان ورزقان دیدن کرد و با زلزله زدگان صحبت نمود. صحبت او با برخی از آنان به زبان آذربایجانی انجام گرفت. من تسلیت عرض می‌کنم تمام ملت، به خصوص مردم عزیز آذربایجان ها، الله علاله رحمت لسین، بازماندگان سب ورسین، سلامت دق ورسین، همه ناراحته، تمام ملت ناراحته. در این سفر هیئتی مرکب از وزیران کشور، راه و شهرسازی، جهاد کشاورزی و فرهنگ و ارشاد اسلامی و نیز چند مقام دیگر احمدی نژاد را همراهی کردند. یادآور می‌شویم که در بعد از ظهر شنبه 11 ماه آگوست، دو زلزله پیاپی به قدرت 6 و 6.2 درجه ریشتر شهرهای اهر و ورزقان و صدها روستای هومی آنها را تکان داد و بیش از 300 کشته بر جا گذاشت. پاره‌ای از منابع خبری اواخر هفته گذشته از بازداشت گروهی از امدادگران داوطلبی گزارش دادند که برای کمک به آسیب دیدگان زمین لرزه اخیر به استان آذربایجان شرقی رفته بودند. به گزارش وبسایت کلمه، افراد بازداشت شده از کوشندگان دانشجویی و مدنی بودند که در کمپ داوطلبان کمک‌های مردمی اقامت داشتند. آنان قبلاً هشدار داده بودند که در صورت دستگیری اعتصاب قضا خواهند کرد. حسین رونقی ملکی، وبلاگ نویس منتقد دولت و زندانیان سیاسی، از جمله بازداشت شدگان است. او اخیراً به دلیل پزشکی از زندان آزاد شده بود. خبرهای بعدی حاکی است که عده‌ای از افراد بازداشت شده به قید ضمانت آزاد گردیدند. و اما در حالی که خبرهای مربوط به زلزله شدید 15 روز پیش آذربایجان شرقی همچنان مورد بحث رسانه هاست، اواخر هفته گذشته خبر رسید که چند منطقه دیگر ایران نیز دچار زلزله شده است. یکی از آنها بعد از ظهر پنجشنبه به شدت 3.8 درجه ریشتر در شیراز اتفاق افتاد و دقایقی بعد زلزله دیگری به بزرگی 2.6 درجه نجف شهر کرمان را به لرزه انداخت. آنگاه عصر جمعه پریروز هم زلزله‌ای به شدت 3.3 درجه در خرم‌آباد اتفاق افتاد و باز زلزله دیگری، آن هم به همین شدت، در منطقه لالی در استان خوزستان رخ داد. خوشبختانه در این زلزله ها هیچ خسارتی به بار نیامده است. تالاب گاوخونی در حال نابودی است. هفته گذشته یکی از معاونان سازمان حفاظت از محیط زیست ایران گفت که نجات تالاب گاوخونی در استان اصفهان کم اهمیت تر از دریاچه ارومیه نیست. او اظهار داشت اگر از برداشت‌های غیرقانونی از کانال‌های آب منتهی به تالاب گاوخونی جلوگیری نشود، شاهد نابودی همیشگی این تالاب خواهیم بود. اشاره می‌کنیم که زاینده رود نهایتاً به تالاب گاوخونی می‌ریزد و چون آب این رودخانه نیز بسیار کاهش یافته، تالاب نامبرده سهم کمتری از آب را دارا می باشد. بخش عمده ای از تالاب پیشاپیش خشک شده است. هفته گذشته میرحسین موسوی از رهبران مخالف دولت چند روزی در بیمارستان بستری شد. موسوی که از 18 ماه پیش همراه با همسرش زهرا رهنورد در بازداشت خانگی به سر می برد،
به دلیل ناراحتی قلبی به بیمارستان انتقال یافت و در همان جا مورد عمل آنژیو قرار گرفت. جمعه پریروز اردشیر امیر ارجمند، رایزن ارشد موسوی، به بی بی سی اظهار داشت که رهبر جنبش سبز از بیمارستان مرخص گردیده و محل اقامت خود بازگردانده شده است. یادآور می‌شویم که موسوی و مهدی کروبی از اواخر بهمن سال 89 به دنبال تظاهراتی در حمایت از جنبش‌های اعتراضی تونس و مصر در تهران برگزار گردید به اتفاق همسرانشان بازداشت شدند. در ایران نرخ تورم به گونه افسار گسیخته‌ای بالا می‌رود. هفته گذشته یکی از اعضای کمیسیون برنامه و بودجه مجلس شورای اسلامی گفت بهای مواد خوراکی در طول 12 ماه اخیر 35% بالا رفته است. او به نقل از مرکز آمار ایران همچنین اظهار داشت که نرخ تورم در گروه مسکن و آب و برق و گاز در حد 48% بوده است. نماینده یاد شده افزود بیشترین افزایش ماهانه در گروه مواد خوراکی مربوط به نان، لبنیات، تخم مرغ، گوشت و میوه بوده است. گفتنی است که پیشتر بانک مرکزی نرخ تورم در 12 ماه منتهی به تیر ماه امسال را 23% اعلام کرده بود. روزنامه ونکوور سان چاپ کانادا خبر داد که کالاهای تحریمی همچنان از آن کشور به ایران فرستاده می شود. این روزنامه نوشت با وجود تحریم هایی که کانادا علیه ایران برقرار کرده و علی‌رغم نظارتی که پلیس کانادا بر صادرات کالا به ایران دارد، شرکت های طرف معامله با ایران محموله های ممنوع خود را از مسیرهای مختلف به این کشور می فرستند و گمرک کانادا نیز قادر نیست به طور کامل جلوی آنها را بگیرد. عده‌ای از کسانی که از طریق رمل و استرلاب امرار معاش می‌کنند در ایران بازداشت شدند. معاون اداره مبارزه با جعل و کلاهبرداری در پلیس آگاهی گفت در طول 12 ماه سال 90 و 3 ماه نخست از سال 91 جمعاً 191 نفر در این ارتباط دستگیر شدند. به گفته او این عده برای مردم رمالی، کفبینی و دعانویسی می کردند و به روی هم مبلغ 1,300,000,000 ریال از این کارها درآمد داشتند. بیشتر این رمال ها در استانهای مرکزی اصفهان و خراسان جنوبی به کار مشغول بودند. هفته گذشته نزدیک بودن عید فطر با تعطیلات آخر هفته فرصت مناسبی فراهم آورد تا مردم ایران در مناطق مختلف به سفرهای کوتاه مدت تابستانی بروند که البته این امر باعث ترافیک سنگین در راه ها شد. به گزارشی در این زمینه توجه فرمایید. افزایش سفرها در آخرین ماه تعطیلات تابستانی. اینجا جاده چالوس در استان مازندرانه. بیشتر جاده های شهرهای خوش آب و هوای ایران برای ساعتی در روز همین وضع رو دارند. حرکت لاک پشتی خودروها. گاهی مسافران مجبورن برای رسیدن به مقصد دو برابر بیشتر از حد معمول وقت بذارن. جاده چه داره؟ مسیر جاده شلوغه. ببینید که هفته غروب ما اینجا حرکت کردیم، ساعت 5 رسیدیم پای ساعت 5 صبح. خیلی سنگین بود ترافیک. بعد سنگین بود که تقریباً 12-13 ساعت تو ترافیک بودیم. مرکز مدیریت راه‌های ایران اعلام کرده فقط در دو روز آخر مرداد حدود 5 میلیون خودرو از جاده‌های ایران تردد کردند. به گفته مسئولان، سه استان مازندران، گیلان و خراسان رضوی در دور دوم سفرهای تابستانی پرمسافرترین استان‌ها بودند. بالغ بر 4 میلیون مسافر وارد استان گیلان شده و میزان ماندگاری و اقامت مسافران که همون رونق اقتصادی رو نشون میده در بحث صنعتی گردشگری بالای 14% روند رو به رشد داشتیم. بعضی ها هم که ترافیک های جاده های شمال ایران رو دیدن تصمیم گرفتن به مناطق دیگری برن. کرمان رو میشه خلاصه کرد به ایران کوچک، البته تلفیقی از کویر، کوه و تمام زیبایی ایران میشه اینجا خلاصه کرد. ماشاءالله همدان اینقدر جای دیدنی زیاد داری که برسیم همشو بریم خوبه.
با درود به بینندگان عزیز تلویزیون ایرانیان، اگر هفته گذشته کیفیت برنامه مثل همیشه نبود پوزش میخواهم. آدم در لس آنجلس باشد و حتی فرصت نکند به استودیوی تلویزیون ایرانیان برود و ناچار بر کانال اسکایپ تکیه کند و صدایش چندان مطلوب نباشد. به هر روی هر بار به شهر فرشتگان میایم دیدار از تلویزیون ایرانیان از واجبات است و این کار را در 3 دهه گذشته انجام دادم. اما دوست عزیزم علی لیمونادی این بار در سفر بود، در واقع من به لس آنجلس آمدم و او قبلا به اروپا آمده بود. به هر روی در طول هفته گذشته در کنار مسئله سوریه که با اهمیت بسیاری روبرو بود و حالا دیگر جهان نیز خجالت زده در برابر مردم سوریه به دست و پا افتاده است تا شاید به گونه‌ای بتواند به حکومت جائرانه بشار اسد، مرد محبوب ولی فقیه ایرانی، خاتمه دهد. در کنار موضوع سوریه طبیعتاً نشست غیر متعهدها در ایران نیز حداقل برای مردم ما مسئله قابل توجهی بود. این نشست که میلیون ها دلار برای ما هزینه برمی دارد و برخلاف المپیک لندن که 12 میلیارد پوند برای دولت بریتانیا سود به همراه داشت، نشست تهران جز خسارت دنیا و آخرت چیزی برای ما نخواهد داشت. فکر کنید در جامعه امروز جنبش غیر متعهدها چه معنایی دارد؟ حالا نه تیتویی هست، نه ناصری، نه سوکارنوی، نه قوام نکرومه. حالا رهبران کوتوله چپ و راست از مایه احمدی نژاد و هوگو چاوز و راول کاسترو هستند که حتی به اندازه برادرش فیدل اعتبار و جایگاه ندارند. در جمهوری ولایت فقیه شادمان بودند که نواده پدر آسمانی به ایران سفر خواهد کرد. منظورم رئیس جمهوری کره شمالی است. حالا آنها بعد از پسر به نواده هم میرسن. کیم ایل سونگ میمیرد، کیم جونگ ایل جانشینش میشود و بعد از کیم جونگ ایل پسرش، پسر توپولو و خرفت و نادانش که در آخرین لحظه گفته بود به ایران نخواهد رفت. در جمهوری ولایت فقیه شادمانند که آقای محمد مرسی رئیس جمهوری اخوان المسلمینی مصر به ایران سفر خواهد کرد. اما همزمان وزارت خارجه مصر تأکید میکند و رئیس دفتر آقای مرسی نیز میگوید که تجدید رابطه با جمهوری اسلامی به این آسانی ها میسر نمی شود. جمهوری ولایت فقیه باید کم دیوید را قبول کند، چون مصری ها قبول کردند و حتی آقای محمد مرسی نیز ملتزم به رعایت بنود این عهدنامه می باشد. دیگرانی که به تهران می آیند از بزرگان جهان نیستند. خیلی از کشورها ترجیح دادن وزیر خارجه یا کمتر از او را به تهران اعزام کنند. و تازه در نهایت این نشست چه چیزی نصیب ما می شود؟ مطمئن باشید که سران غیر متعهدها حاضر نخواهند شد از رژیم جنایتکار بشار اسد حمایت کنند. 10 روز قبل در کنفرانس مکه که سران کشورهای اسلامی جمع شده بودند و آقای احمدی نژاد نیز به آنجا سفر کرد، جمهوری اسلامی صدای تنهایی بود که میخواست عضویت سوریه را در سازمان همچنان باقی نگاه دارد. اما اکثریت رأی به تعلیق عضویت دمشق دادند. و حالا در تهران نیز تلاش‌های میزبان بر همین معنا استوار خواهد بود و احتمالاً تلاش دیگری برای اینکه از جامعه غیر متعهدها تأییدی برای برنامه‌های اتمی ایران بگیرد. چه تأثیری دارد این تأیید وقتی که حتی روسیه جمهوری اسلامی را تهدید می‌کند که اگر بیراهه برود و بخواهد از برنامه‌های اتمی صلح‌آمیز
استفاده نظامی ببرد با روسیه طرف خواهد. در جمهوری ولایت فقیه در این حال مطابق آنچه نشریات و سایت های نزدیک به ولایت منتشر کردند، آقای پور محمدی وزیر اطلاعات و کشور سابق جمهوری ولایت فقیه و آقای منوچهر متکی وزیر خارجه سابق آقای احمدی نژاد در نامه‌ای که برای نایب امام زمان فرستادند از او خواستند دولت را عملا منحل کند. گفتند در یک سال پیش رو اوضاع به گونه ای است که بهتر از شورایی مرکب از رؤسای سه قوه و بزرگان کشور، لابد منظورشان نوکران آقای خامنه ای است، این شورا کشور را اداره کند. احمدی نژاد به تندی به این پیشنهاد پاسخ داده بود که این دو وزیر هر دو انقدر نالایق بودند که ناچار شدم کنارشان بگذارم. دعوا مغلوب است. تا انتخابات ریاست جمهوری ماهای چندانی نمانده است و طبیعی است آقای خامنه‌ای همچنان بران است تا معرکه ریاست جمهوری را داغ نگاه دارد. تعزیه‌ای که تماشاچیان و بازیگران در آن همه باید بر پیشانی بزنند و گریه کنند. احمدی نژاد نیز کوتاه نیامده است. او نیز حالا سعی می کند کانال هایی با آقای رفسنجانی و اصلاح طلبان دولتی باز کند. ملت در این میان چندان دلبستگی به این معرکه ندارد که معرکه قبلی اگرچه سبز بود اما در پایان به خون نشست و معرکه امروز نیز به جایی نخواهد رسید. سرنگونی رژیم اسد چنان که گفتم و باز میگویم آغاز پایان جمهوری ولایت فقیه خواهد بود و مردم برای انتخابات ولی فقیه دیگر اعتباری قائل نیستند. تا هفته آینده همه شما عزیزانم را به پروردگار بزرگ میزنم. شما که سر و کارتان با جامعه ایرانی است، اگر خواستار موفقیت بیشتری در کارتان هستی، شاید باید از یلو پیج ملی یاری بگیری. با آگهی در یلو پیج ملی، کاملترین و شکیلترین یلو پیج ایرانی و عضویت در مرکز اطلاعات 50-50-100 موفقیت کار خود را 200 چندان کنید. یلو پیج ملی، یلو پیج متخصصین موفق ایرانی. 50-50-100 اریو کد 818. به اخبار محلی توجه فرمایید. انجمن همبستگی مشاغل زمان برگزاری گرد همایی های بعدی خود را اعلام نمود. در برنامه بعدی که از ساعت 6 بعد از ظهر سه‌شنبه 4 سپتامبر آغاز می شود و با صرف شام همراه است، آنجلا نظریان نویسنده و روزنامه‌نگار زیر عنوان ویژگی های رهبران موفق به زبان انگلیسی سخنرانی می کند. این برنامه نیز طبق معمول در اولمپیک کالکشن ترتیب می یابد. بنیاد فرهنگ طراحی پردآویزهای جشن نوروزی بعدی خود را به مسابقه گذارده است. این بنیاد هر سال در آستانه عید نوروز در موزه هنرهای کاونتی لس آنجلس لاکما جشنی برپا می کند و جشن بعدی آن در 17 مارچ 2013 خواهد بود. بنیاد فرهنگ از نقاشان، گرافیست‌ها و طراحان دعوت می نماید که تا حد اکثر نیمه ماه سپتامبر طرح‌های خود را که باید نمایانگر این جشن بزرگ ملی ایرانیان باشد به بنیاد بفرستند. برای آگاهی بیشتر می توانید به وبسایت فرهنگ.org مراجعه نمایید. بنیاد ایمان اعلام نمود که چهارشنبه آینده 29 آگوست برنامه هفتگی گرد همایی جوانان این بنیاد را برگزار خواهد کرد. کسانی که علاقه‌مند باشند از برنامه‌های ایمان آگاهی یابند می توانند به وبسایت iman.org یا تلفن آن مراجعه نمایند. ماهنامه پیام آشنا جدیدترین شماره خود به تاریخ شهریور 1391 را انتشار داد. در این شماره از پیام آشنا که از
24 سال پیش به همت جواد مصطفی و همکارانش در اورنج کانتی منتشر می‌گردد. مقالاتی با عناوین مختلف از جمله بهای سنگین آزادی اسلحه در آمریکا، لشکر گداها در تهران، جشنواره فیلم‌های ایرانی در سان فرانسیسکو، از گوشه و کنار تاریخ و نقدی بر شیوه‌های همرنگی چاپ شده است. مجله عاشقانه که هر ماه زیر نظر احمد آدم و آزیتا افهمی در هیوستن تگزاس چاپ می شود، 328 شماره خود به تاریخ مرداد 91 را ارائه کرده است. در این شماره از مجله مطالبی در زمینهای سیاسی، اجتماعی، ادبی و هنری به چاپ رسیده است. به دو خبر هنری توجه فرمایید. شب شیراز نام یک برنامه شبنشینی و کنسرت است که شامگاه امروز 26 آگست به همت هوشنگ متیان در تمپل بت ام برگزار می شود. در این برنامه که از ساعت 8 بعد از ظهر آغاز می گردد، ستار، رویا و عنایت با همکاری ارکستر منوچهر چشم‌آذر آواز خواهند خواند. حسین کامروا و جمشید یاقوتی نیز در شب شیراز برنامه خواهند داشت. حدود 3 هفته دیگر ابی و شادمهر عقیلی یک کنسرت مشترک برگزار خواهند کرد. این کنسرت زیر عنوان رویای ما اجرا می‌گردد و زمان دقیق آن شنبه 15 سپتامبر است. محل برپای کنسرت در نشانی شماره 100 برن ایونت سنتر در اورنج کانتی است. درها از ساعت 7 باز می شود و زمان آغاز برنامه 8 شب است. در اینجا مجموعه خبری این هفته به پایان رسید. جهت اطلاعات می توانید با مرکز اطلاعات 5050 پیش شماره 818 تماس بگیرید یا به سایت iranianlocal.com مراجعه نمایید. به ادامه برنامه امروز توجه فرمایید.